صدای جک و جونور میاد، نگو خودت بودی ولی بهت میاد. اینطوری میگی از من بهتری برو وگرنه میرینم به هیکلت. حالا به این سوارزاده ها هم گفتیم اتحاد، دیدیم هر کسی نداره لیاقت اتحاد. آره نیستم در حدت چون صدا جک و جونور در میاری. بچه ها تو میخوابن از ترس منه، کی گفته فلات خوبه اسمت بشه؟ تو خودت چی دیدی که دید میزنی بقیه رو؟ دیگه شدم من عصبانی پس تو هم بزا برو. راستی شماها باید پی درستون باشه وگرنه محروم از همه چی میشین. جوجه خوشگل چه میخوره به کابوس، نلاتم نخونگی فقط میگم مادرتو بی ناموس. مشخص نیست تکلیف شعرتم، یه بار بچه ها میگی خوابن یه بار بیدار بخون، بار دیگه تکستو سوتی ندی وگرنه میرینم به هیکل تو بی. خلاقیت نداری واسه همینه خایمال میاری. من میام تکی میرینم بهت ساکت بشی. تتو دیگه چیز عادیه نمیخواد به رخ بکشی. هنوز نکردم ادعای پادشاهی ولی تو شاه نیستی. واسه جذب منبر میخوری خواهی یکی رو. ما با هم رفیقیم نمیگم 100 تاشیم کار میاد. فکر کنم یارو حتما چت کرده فری میده وگرنه خودش هم میدونه کس تف میده. تلاش کردم ببینم ازت یه کار خوب ندیدم و تو پارک مراقبی نشنوه صدا تو خوب. زدم دم از اتحاد ولی نبود کسی مثلم. همه تو فاز تت پته و جمعه و یک شنبه پس معلوم دوست داره کل بکنه. اومدم تو رینگ بیایید بدید بک ولی بی خیال اتحاد نمیشم من. میخوام کنم فرهنگ سازی اتحاد تو رپ بشه استارت بازی. دست من و شماست فرهنگ ایران، یاد میگیرن همه از رپ فارسی. بی شرف تو به اینا فروختی، تو از نسل عربا نیستی از کوروشی. نمیگم مخالفم با دین اینا ولی شورشو در آوردن اینا. به معترض که شلیک نمیکنن، دست هموطن رو هم رد نمیکنن. به فکر کشور خودشون میشن، تو اخبارم دروغ نمیگن.